سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ اگه ویدیوها رو دیده باشید و پیگیر ویدیوهای ما باشین میدونین که ما رسیدیم به فصل 15 نور و شکست نور و رسیدیم به مبحث عدسی ها. توی ویدیو قبلی یه مقدار کوچیکی راجع به تفاوت عدسی همگرا و واگرا توضیح دادیم. امروز می‌خوایم به طور کامل ساختمان این دو عدسی رو بررسی کنیم. ببینیم که ساختمان عدسی همگرا و واگرا چه تفاوت‌هایی رو با همدیگه دارن، اجزایش رو بشناسیم و بررسیشون کنیم. امیدوارم تا آخر ویدیو ما رو همراهی کنین. دوست داشتین ما رو لایک کنین و کامنت و سابسکرایب بزنین. ممنونم، مرسی و ما رو به دوستاتون معرفی کنین. دو تا عدسی رو همونطور که شما تو شکل پای تخته دارید میبینید من رسم کردم. اولی عدسی همگرا، اسم دیگهش دوکوژه یا محدب. دومی عدسی واگرا، اسم دیگهش دوکاو یا مقعره. چرا بهش میگن دوکوژ؟ برای اینکه دارای دو تا سطح کوژ یا برجسته یا برآمده است. اما دوکاو چرا به این میگن؟ در واقع عدسی مقعر یا فرو رفته است که از دو طرف دچار فرو رفتگی شده، به این دلیل بهش میگیم دوکاو. اگر شما بخواید ساختمان این عدسی رو بررسی کنید، ببینید توی آینه ها میگفتیم ما یه سطح کروی داریم، ولی توی عدسی ها میگیم دارای دو سطح کروی، یعنی شما میتونید از دو طرف برای این دو سطح کروی رو بسازیم و بگیم مثل اینکه محل تلاقی دو تا کره شیشه‌ای رو برش دادیم و مثل این میمونه که این شکلی عدسی محدب ساخته میشه. چون دارای دو سطح کروی هستیم و هر کره دارای یک مرکزه، پس ما در عدسی ها دو تا مرکز وجود داره و دو تا مرکز داریم. پس چی گفتیم؟ چون دو سطح کروی وجود داره دو تا مرکز داریم. علاوه بر این دو تا مرکز سی و سپریم یه مرکز دیگه هم وجود داره، بهش میگیم مرکز نوری عدسی. نقطه درست در وسط عدسی که دارای ویژگی خاصه. مرکز نوری این ویژگی رو داره که اگه پرتو نور بهش بتابه بدون هیچ انحراف و شکستی ازش خارج میشه. ما قبلا گفتیم که هر محیط شفافی مثل شیشه، مثل آب، مثل الماس، وقتی نور از یه محیط دیگه وارد اینا میشه مسیر نور تغییر میکنه. حالا این نقطه مرکز نوری استثنائیه که وقتی نور بهش میتابه بدون انحراف ازش خارج میشه. پس در واقع هر عدسی انگار سه تا مرکز داره. دو تا مرکز سی و صفریم، به اینا فقط میگیم مرکز نوری، علامت خاصی رو براش قرار نمیدیم. بچه‌ها خطی که همه این مرکزها رو به همدیگه اتصال میده بهش میگن محور اصلی. خیلی همه چی شبیه به آینه هاست. اگر مبحث آینه ها رو خوب بلد باشید اینجا کارتون خیلی ساده میشه. همه چی مطابقت میکنه با اون. پس این شد محور اصلیمون. حالا میخوایم بیایم بچه‌ها راجع به کانون صحبت کنیم. شما میدونید که فاصله رأس، حالا اینجا میگیم مرکز نوری، هرچه ضخامت کمتر باشه توی عدسی ها این مرکز نوری و رأس عدسی به هم نزدیکتر میشن. این فاصله رو بچه ها ما میگیم شعاع عدسی. پس دو تا شعاع داریم. همه چی توی عدسی ها دوبل و دو برابره، برعکس آینه ها که یه دونه بود. اینجا هم فاصله مرکز آینه تا سی رو داریم، هم فاصله مرکز نوری تا صفریم. پس دو تا شعاع. هر دو تا شعاع رو اگر نصف کنیم مسلما به نقطه‌ای به نام چی میرسیم؟ شماها میدونین حتما. همیشه با نصف کردن شعاع به نقطه‌ای به نام کانون میرسیم. کانون فرمولش هم اگه یادتون باشه همیشه وسط شعاعست، یعنی آر تقسیم بر دو. دیگه چی میمونه بچه‌ها؟ فاصله کانونی هم دوباره مثل قبل، فقط فاصله مرکز نوری تا F رو میگیم
فاصله کانونی. دوباره اینجا هم فاصله کانونی 2 تاست. یه اف پریم میتونید اینجا رو مثلا اف پریم بذارید. هیچ قاعده خاصی وجود نداره. تو بعضی کتابا اینور اف پریم میذاره، تو بعضی کتابا اونور. و اصلا بچه‌ها بعضی بیشتر کتابا البته به جای سی، حالا شاید بخوان یه تفاوت خاصی بین آینه و عدسی قائل بشن، معمولا به جای سی 2F میذارن. یعنی از این به بعد اگه ما دیدیم به جای سی و سه پریم 2F و 2F پریم میذاریم، بدونید که هیچ تفاوتی نمیکنه، یه اسم گذاریه و از اینجایی به دست میاد که همیشه شعاع 2 برابر فاصله کانونیه یا کانون نصف شعاعه. این شد همه اجزاء عدسی همگرا. حالا بریم برای عدسی واگرا یا دوکاف صحبت کنیم. اینجا هم اگر دقت کنیم بچه‌ها ما دوباره 2 تا سطح کروی داریم. پس چون 2 سطح کروی داریم دوباره 2 تا مرکز. حالا بذارید دیگه از این به بعد با 2F و 2F پریم نمایش بدیم که شماها عادت کنین. و دوباره یه مرکز نوری که گفتیم درست در وسط عدسی، فرقی نمی‌کنه عدسی همگرا باشه یا واگرا، در هر دوی اینا وقتی نور به مرکز نوری میتابه بدون انحراف ازش خارج میشه. پس اینم شد مرکز نوری. این مراکز رو که به هم اتصال میدید 2F، 2F پریم و مرکز نوری، شما محور اصلی رو که میدونید بچه‌ها محور اصلی همیشه مثل محور تقارن عمل میکنه. درست انگار قسمت بالایی و پایینی عدسی به 2 قسمت مساوی و قرینه هم تقسیم میشه. این کار محور اصلیه. از این نقاط هم میگذره. همه نقاط اصلی در واقع عدسی ها روی محور اصلی قرار داره. باز اینجا فاصله مرکز تا 2F و 2F پریم اسم شعاعه. میتونید R پریم بزنید، هیچ فرقی نمیکنه. اگر نصفش کنید فاصله کانونی یا کانون به دست میاد F و F پریم و این فاصله هم طبق معمول برای این عدسی هم بهش گفته میشه چی بچه‌ها؟ فاصله کانون. اینا چیزاییه که قراردادیه، روی کاغذ آورده شده. وقتی شما یه عدسی میبینید هیچ کدوم این نقاط یا این خطوط رو در واقع مشاهده نمی‌کنید. حالا پس چجوری در واقعیت میشه فاصله کانونی یه عدسی رو پیدا کرد؟ با یه آزمایش خیلی ساده میخوایم این کار انجام بدیم. فرض کنید که شما یه عدسی دارین، حالا شکل کتاب که اینجوری کشیده من مطابق اون میگم براتون. در واقع عدسی شما یک عدسی همگراست. من حالا میگم یه ذره بینه. ذره بین بچه همون عدسی همگراست. حالا یه کمی جلوتر بریم راجع به همه اینا صحبت میکنیم. وقتی یک دسته پرتو، حالا بذارید یه بارم این شکلی براتون بکشم که بهتر بفهمید. وقتی یه دسته پرتو موازی میتابه به عدسی همگرا، شما میدونید همگرا اسمش از اینجا اومده که پرتوهای موازی رو به هم نزدیک میکنه، گرایش میده به سمت هم، در یه نقطه اینا به هم میرسن. پس شما در واقعیت عدسی همگراتون یا همون ذره بینو که جلوی پرتوهای نور خورشید بگیرین، وقتی این کار رو انجام میدین یه دسته پرتوی نور موازی که بتابونید به عدسی همگرا، بعد از عبور همه اینا از عدسی همشون توی یک نقطه به نام کانون به هم میرسن. یعنی شما این طرف دارین یه دسته پرتو میتابونید، حالا نور خورشید یا هر نور دیگه، این سمت هم یه کاغذ میذارین و انقدر کاغذ رو جلو عقب میکنین تا یه لکه نورانی درست روی کاغذ مشاهده کنید. اون لکه نورانی حالا اگر زیاد نگهش دارید بچه‌ها، توی تابستون باشه، سر ظهر باشه، حتی میتونه کاغذ رو بسوزونه. یعنی انقدر این انرژی گرمایی و نورانی زیاده که میتونه در این حد هم عمل کنه. و به اون نقطه نورانی، حالا یا اون قسمتی که سوخته شده، میگیم چی بچه‌ها؟ کانون عدسی. اینجوری ما میتونیم کانون یک عدسی همگرا رو چیکار کنیم؟
پیدا کنیم. این شد ساختمان دو نوع عدسی و پیدا کردن کانون عدسی همگرا. ذره‌بین هم بچه‌ها همینطوره. اگر باز پرتوهای موازی بتابونید همشون در یک نقطه به نام کانون به هم میرسن. و حالا اگر عدسی واگرا باشه چه اتفاقی میفته؟ وقتی پرتوهای موازی رو به عدسی واگرا میتابونیم بچه‌ها همشون از هم دور میشن. از اسمش پیداست قراره اینا واگرا بشن. پس چه اتفاقی میفته؟ امتداد ایناست که شما در واقع رسم که بکنید توی یه نقطه به نام کانون میبینین به هم میرسه. شما میتونین دوباره اینم با آزمایش انجام بدین. یه دسته پرتو موازی به عدسی واگراتون بتابونید. پرتوهای خروجی رو میتونید روی کاغذ رسمش کنید. یعنی پرتوها رو روی کاغذ بندازین و با یه مداد یا خودکار رسمش کنید. وقتی این کار رو انجام دادیم حالا اینا رو بردارید و بیاین، یعنی دسته پرتوهای نورتون که برداشته شد، حالا بیاید خودتون امتداد اونایی که رسم کردید و در پشت این عدسی یا در سمت مقابل عدسی به هم برسونید. جایی که اینا به هم میرسن میشه کانون عدسی. اینجوری ما میتونیم کانون عدسی همگرا و واگرا رو چیکار کنیم؟ پیدا کنیم. یکی از چیزایی که میتونه سوال بیاد بگن با یه آزمایش نشون بده چجوری کانون عدسی ها رو مشخص میکنیم. کانون عدسی ها بچه توی اندازه‌گیری نمره عینک خیلی مهمه. یعنی چشم پزشک نمره عینک رو که اندازه میگیره در واقع داره معکوس کانون عدسی رو به دست میاره و اون میشه نمره عینک شما. امیدوارم تا اینجا از این ویدیو استفاده کرده باشید، مبحث خوب یاد گرفته باشید. ما تو مباحث بعدی راجع به رسم پرتوها، رسم تصویر میخوایم در عدسی همگرا و واگرا صحبت کنیم. امیدوارم با ما همراه باشین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. خدا نگهدار.